آره منم. اومدم انتقامه مرگمو بگیرم. تو که مرده بودی چطوری برگشتی؟ آره مرده بودم و توی همون خونه ای که با نقشه هات از من گرفتیش میکشمت. وایسا شانو کمک اصلا اجازه نمیدم به این راحتی احمد و خونمو از من بگیری. مامان معصومه اینجاست. روح اومده. چی شده دختر؟ چی شده؟ بازم کسی پلیس خبر کرده؟ نه مامان، من معصومه رو تو اتاقم دیدم مامان. معصومه از کجا آمده؟ اونجا بود. آره اونجا بود. باشه یه نفس عمیق بکش. باشی. چرا میترسونی؟ معصومه از کجا آمده؟ من نمیترسونمت، به خدا دارم راست میگم، دروغ نمیگم. فکر کردم واقعی بود. مامان گلمو گرفته بود. به خدا بس حسینا دخترم، حتما خواب دیدی. نه مامان خواب نبود، باور کن دارم راست میگم، دروغ نمیگم. بیا خودت ببین مامان. بیا بریم. حسینا چی؟ حسینا باهاتون چی کار کرده مادر؟ دوست ندارم اینجوری ببینمتون. زود خوب شین. الان میرم اما برمیگردم. با تمام حقم به این خونه برمیگردم انشالله. شانو گوش کن، این کیه؟ چرا صورتشو پوشونده؟ ها بگو ببینم. خانم جان ایشون دوست منه، از اهالی روستا، صورتش تازگی ها سوخته، واسه همین اومده اینجا از من کمک بخواد. از تو کمک بخواد؟ صورت خودتو ببین، تو آخه چه کمکی میتونی بهش بکنی؟ بذار دوستت هم ببینم. بانو حسینا چیه؟ آقا اومد، بهش بگو بره. خانم از اینجا برین، هر وقت لازم بود من خبرتون میکنم. درد دل میں چھپائے میں کب تک رہوں، کس سے مانگوں میں اپنی وفا کا صلہ، نہ رہا کوئی میرا میں کس سے لڑوں، ٹوٹے سپنوں کے ٹکڑوں کا میں کیا کروں، گزری دل پہ
معصومه. چی؟ معصومه، بوشو حس نمی کنی؟ چه بویی آخه؟ بوی عطرشو. من بوی عطرشو هیچ وقت فراموش نمی کنم. آقا یه آدم مرده آخه چطوری دارم میتونه؟ بهت میگم من حسش میکنم. معصومه، نه آقا این امکان نداره آخه. چطوری یه آدم مرده میتونه دوباره بوی زنده؟ معصومه است. چی؟ آقا یعنی روح معصومه واقعا اومده بود منو بکشه. وای خدا. الو؟ خیلی طول کشید تا گوشیتو جواب بدی. دیر شد آقا مراد. اول از همه به خاطر حسینای ظالم، بعدم به خاطر کارایی که بهم میده و باید انجام بدم. خستم کرده. اینقدر نگران نباش، خیلی زود از دست اون آدمای ظالم نجاتت میدم. واقعا؟ من خیلی وقت منتظر بودم این روز از راه برسه. انتظارت تموم شد و باید بگم پولمونم جور شد. واقعا؟ آره عزیزم، از من خواستی بریم خارج نه؟ مگه میشه پولشو جور نکنم؟ تو فقط آماده باش، وقتی بهت زنگ زدم بیا بریم. من که میام، اما مگه میشه بدون دعای بزرگتر ازدواج کرد؟ و مادر تو و مادرم هنوز زندن، خدا حفظشون کنه. اونم باید همراهت باشه. چرا میخوای برامون الکی دردسر درست کنی؟ دنبال دردسر نیستم، میگم تا وقتی که خواستیم ازدواج کنیم پیشمون بمونه. اما وقتی ازدواج کردیم با اولین ماشین میفرستیمش روستا، بعد ما راه خودمونو میریم، اونم راه خودشو میره. حق با توه. باشه دنبال مادرم هم میام. باشه خداحافظ. بانو حسینا، از امروز زندگیت بدجوری داره به خطر میفته. مراد میخواد بیاد دنبال مادرش. خب مأموریت چطور بود؟ حسینا رو ترسوندی؟ موفقیت آمیز بود. موفقیت آمیز؟ اگه موفق بود پس چرا ناراحتی؟ بعد از مدت‌ها احمد رو دیدم، دلم براش پر کشید. هوس حرف زدن باهاش، هوس لمس کردنش. برگشتن به اینجا رو برام خیلی سخت کرد. برای حمایت ازش زمان و فاصله لازمه. آره، همین حمایته که اجازه نمیده ببازم. دشمنات دارن میبازن. فراز، بار بعدی که حمله کنم برای شکست دادن دشمنی. میدونی مراد داره میاد سراغ مادرش. واقعا؟ خوبه. پیاده ها آمادن که برای حمایت از ما قربانی بشن. اگه تقدیر با ما باشه حتما پیروزی تا میبینی. انشالله.
راستی وقتشه با 155 تماس بگیریم. ببین چی کار میکنم. الو؟ بله، میخوام یه موردی رو گزارش کنم. حسینا، من دارم میرم. تو که نمیخوای من بمونم، اما بدون که یه روز همه چیز تو از دست میدی. تو یه ثانیه از عرش به فرش میرسی، خواهی دید. هر چی که هستم به خاطر دعاهای تو نیست که به خاطر نفرینت از دستش بدم. اگه اینجا خانم باشم یا نوکر به خاطر تلاش خودم بوده، فهمیدی؟ یکم خجالت بکش، احترام منو نگهدار، من مادرت. وای مامان بس دیگه. همیشه میگی من مادرت هستم و احساساتی میشی. میدونی احساساتت وقتی در کنار علاقه باشه دیده میشه و تو هیچ وقت منو دوست نداشتی. همیشه برای پول بیشتر هرس میزدی. وقتی بابام زنده بود دنبال پول اون بیچاره بودی و حالا دنبال پولای منی. راستی مامان، تا حالا مادر حریص و خودخواهی مثل تو ندیده بودم. به خاطر همین نه دعاهات روم تاثیر داره نه نفرینات. فهمیدی؟ بهتره در رو باز کنی و از اینجا بری. خدا تاوانش رو ازت میگیره، خواهی دید. همتون دیوونه اید. وایسا بهت میگم وایسا. مادر تو اینجا چی کار میکنی؟ ها؟ گوش کن. اگه اومدی از حسینا پول بگیری خوب به حرفم گوش کن. اون هیچ پولی بهت نمیده، فقط قراره که بهت توهین کنه. مادر حسینا رو فراموش کن. خواستم بهت زنگ بزنم و بعدم بیام دنبالت. بیای دنبال من؟ تو چطوری اینو فهمیدی؟ ای بابا چقدر سوال میپرسی. اومدم دنبالت، نیومدم به سوالات جواب بدم که. اما تو خودت اومدی بیرون یا حسینا تو رو از خونه بیرون کرده؟ نه خودم دارم برمیگردم روستا. نمیخواد بری. بیا پیش خودم توی هتل بمون. بیا بریم. چرا باید بیام؟ ای بابا سوار شو دیگه، سوار شو. وای خدا. را بیفت دیگه. ریکشات اونجا هم خاموش بود. اینجا هم روشن نمیشه؟ زود باش. خب کجا داری میری هتل همین نزدیکیه. الانم اونجا ساکنم. بیا بریم دیگه. تو این اطراف هتل بهتری پیدا نکردم. مامان حس کردم انگار دستت به دست معصومه خورده. همون برو میدی. مامان تا کی میخوای ازم دلخور باشی؟ مامان حداقل بهم نگاه کن لطفاً. یه چیزی بگو. مامان خدا برات حفظش کنه، ولی من امیدوارم همیشه تو این حالت بمونه. میگم آقا، میخواین براتون غذا بیارم؟ اشتها ندارم چیزی بخورم. لطفاً یه چیزی بخور. گفتم که نمیخوام بخورم دیگه. برو. هنوزم با هم قهری؟ صدای منو میشنوی؟ باشه اگه نمیخوای با هم حرف بزنی حداقل نگام کن.
ازم دلخورید آقا. آدم از نزدیکانش دلخور میشه. منم از نزدیکانتونم. به زور بهم نزدیک شدی، چون که من نه تو رو قبول کردم نه این رابطه رو. و بچه‌مون چی؟ من اشتباه کردم. اگه عقلم سر جاش بود این اشتباه پیش نمی اومد. آقا شما واقعا دارید اشتباه میکنید. از دید من اینجوری نیست. من با تمام وجودم شما رو پذیرفتم. شما همه چیز من هستید. یه دست صدا نداره حسینا. با یه دست فقط میشه سیلی زد، اونم به صورت خودت. مسئولیت اون بچه با منه، چه تو خونه من باشی چه نباشی. نه آقا اینجوری حرف نزنید. محض رضای خدا اسمتون رو از اسمم جدا نکنین. میتونین منو از این عمارت بیرون کنید، اما بهتون التماس میکنم منو از خودتون جدا نکنید. بذارید اسمتون به اسمم گره بخوره. حسینا لطفاً از اینجا برو لطفاً. گوش کن بینم، به جز شانو هیچ دختری نبود با تو ازدواج کنه؟ مادر گزینه‌های زیادی بود، اما یه چیزو بهم بگو، چرا از شانو بدت میاد؟ دختر خوبیه که. و آره منم ازش خوشم. وای بس کن. کی این موقع شب؟ وای پلیس. تو مراد دیگه گیر افتادی. آقا ببینین، من هیچ ارتباطی به این کارای این پسره ندارم. من مادرشم. من میخواستم صبح برگردم روستامون، اما اون منو مجبور کرد که بیام اینجا. خدا شاهده هیچی تقصیر من نیست. شما ساکت باش خانم. زود باشی اتاقو بگردی. برو کنار ببینم. تو این ساک چی دارین؟ هیچی. بازش کن. که هیچی. اینا چیه؟ نمیدونم. نمک. نه که انگار به جز قتل موادم قاچاق میکنی. دستگیرش کنی، وسایلش هم ببری. آقا تو رو خدا پسرمو ول کنی. مادرش هم همراهش بیاری. آخه من چه هر دوتون راه بیافتید. برم کنید خواهش میکنم. الان هیچی خبر ندارم. من هیچ کاری نکردم آقا. فراز، کارمون زیاده روی نبود. توی جنگ و عشق هر کاری عادلانه است. جنگ ها جوری انجام میشن که طرف مقابل آسیب ببینه. حسینا، مادرش، برادرش، هیچ کدوم نه لایق دلرحمی تو هن نه دلرحمی من. فراز، داشتم فکر میکردم این مواد رو چطوری پیدا کردی؟ من یه دانش آموز داشتم که به مواد اعتیاد داشت. خدا رو شکر که با من حرف زد و منم کمکش کردم تا مواد رو ترک کنه و خوب شد.
وقتی مجبور شدم از مراد شکایت کنم، نمیدونم چرا یاد اون افتادم. ازش درباره توضیح کنندش پرسیدم، اونم چند جایی سوال کرد و وقتی مطمئن شد موادو برام آورد. اون بسای هروئین آخرین میخ تابوت مراد بود. وقتی هروئینو با این حجم ضبط کنن باید تمام عمر توی زندان بمونه. اما فراز، شهناز چی میشه؟ پلیس اونو آزاد میکنه؟ آره، برای بازجویی موقتا میبرنش، اما فکر کنم بعداً آزادش کنم. فراز، وقتش رسیده که برای دزدیدن جواهرات مادر شکایت کنی. به همین بهونه به اونا شوک جدیدی وارد میشه. از شکایت نه، ولی از زنده بودن تو چرا شوکه میشه؟ اصلا فکر نمی کردم که به خاطر زمان و شرایط من دلیل ناراحتی کسی بشم. خدای من، نکنه پدرت داماد شده که داری شیرینی درست میکنی؟ اگه عروسی پدرم بود انقدر خوشحال نمی شدم که از حرف زدن بیگم صاحب خوشحال شدم. چی؟ شانو چی میگی؟ اون پیرزن زبون باز کرده؟ بانو حسینا، آقا خونه است. اگه حرفایی که بیگم صاحبه میزنه رو بشنوه اصلا خوشش نمیاد. شانو، همون سوالی رو که ازت پرسیدم جواب بده. اون پیرزن زبون باز کرده؟ هنوز که زبون باز نکرده، اما دکترها یه چیزایی میگفتن. فیزیوتراپی که میکنه کم کم میتونه دوباره حرف بزنه و انشالله رو هم میره. وای، اگه این اتفاق بیفته آقا منو از این خونه میندازه بیرون. یه فکری بکن حسینا، زود یه فکری بکن. قبل از اینکه این بازی رو ببازی باید جون اون پیرزن رو بگیری. مثل این میوه نصفت میکنم حسینا. زود بیارینشون، بریم. چی دارن میگن؟ تو مواد میفروشی؟ وای نه مادر، اون نقشه اونه. وقتی اومدم پیشت خیلی ترسیده بودم، داشتم برمیگشتم روستامون. من هیچ وقت تنهاش نمیذارم، فقط صبر کن و ببین. ولم کن دیگه. هی بگیرش، برو کیفا بده من، برو دنبالش. مامان تو بیا اینور، اینو بیارش تو ماشین. یه لحظه وایسی. بازرس کی میرسه؟ شما خبر دارین؟ نمیدونم. با چند نفر رفتن برای بازرسی. سرکار خیلی دیر نکردن. وای مادرم. مادر چی شد؟ مادر لطفا بلند شو. آمبولانس خبر کنی. آقا براتون قهوه درست کنم.
آقا خوشحال نیستی؟ از وقتی که اون خبر خوبو بهتون دادم دربارش حرف نزدین. بهت که گفتم نمیخوام در مورد این موضوع حرف بزنم. چرا اصرار میکنی؟ وقتی معصومه خانم در این باره باهاتون خودتو با معصومه مقایسه نکن. من اونو خودم انتخاب کرده بودم. از جونم برام عزیزتر بود. و خوشبختیم با اون خیلی بیشتر بود. تو میدونی من و تو چه شرایطی با هم ازدواج کردیم؟ و این بچه چیزی جز نتیجه خیانت من نیست. بیارش داخل. مارتیکه عوضی. تو مرده بودی؟ آره مرده بودم. خواهرت دوست داشت که من بمیرم، اما همونطور که میگن همیشه یه نفر هست که ممکنه نجاتت بده. بهتره اینطور بگم، خدا به من یه زندگی جدید داد تا حسینا رو نابود کنم و ازش انتقام بگیرم. مادرتو نمیبینم. چی شده؟ باهات نیومده؟ اونم همراهت بود. مادرم مرد. دست از سرت بار نمیدارم. بندازش تو بازداشتگاه. ولت نمی کنم. بندازش تو بازداشتگاه. شما هم بفرمایین داخل. از این طرف لطفا بفرمایید. ای بابا این چی آوردی؟ استغفرالله. یا خدا این کیه؟ آدرس و بازرس به من داد. چی؟ بعد جسد یکی آوردی اینجا؟ یه لحظه. آقا من نمیدونم این جسد کی. بله چرا آوردیش اینجا؟ آدرس اینجا رو دادن منم آوردم. آدرس همین خونه است. اون کیه حالا؟ راستش من اطلاعی ندارم. وای جسد یکی آورده و میگه نمیدونم کیه. این مادر توه. چی؟ جسد مادر توه. چی داری میگین آقا؟ مامان تو که حالت خوب بود چی شد؟ مامان ببین اومدی خونه حسینا. آقا مامانمه لطفاً مامانمو بیدار کنید آقا. اون منو تنها نمیذاره بره. مامان نمیتونی منو ول کنی بری. مامان بلند شو. مامان تو رو خدا از رضای خدا بلند شو. من نمیتونم بدون تو. آقا شما بهش بگین مامانم به حرف شما گوش میده. مرده حسینا. مامانم نمیتونه منو تنها بذاره. مامان بلند شو. مامان چطور تونستی؟ آقا شما بهش بگید مامانمو بیدار کنید.